در ویدیو امروز شما رو راهنمایی میکنم که چطور بدون زحمت در فتوشاپ تنظیم رنگ یک عکس رو کپی و روی عکس خودتون اعمال کنید. این تکنیک دستیابی به تون رنگ‌های ثابت و جذاب در تصویرهای شما کمک میکنه. پس بدون اتلاف وقت بریم سر وقت آموزش. برای شروع مهمه که دو عکس با تم مشابه انتخاب کنید. به عنوان مثال اگر عکس شما یک پورتره در فضای بازه، یک عکس رفرنس مشابه همون رو انتخاب کنید. این باعث میشه به نتیجه بهتری دست پیدا کنید. اول از همه من میخوام به یک تعادل در روشنایی و سایه های عکسم برسم. شما از هر تکنیکی که بلدید میتونید استفاده کنید. من از کامera را استفاده میکنم. میرم داخل فیلتر، کامera را فیلتر، تو اینجا میام و هایلایت عکسم رو یک کمی کم میکنم، کانتراستش رو بیشتر میکنم، سایه های عکسم رو یک کمی روشن‌تر میکنم و سیاهی مطلق عکسم رو بیشتر میکنم. در کل یک کمی از روشنایی کم کردم و اومدم کانتراست عکسم بیشتر کردم. وایبرنس رو یکم بالا میبرم تا غلظت رنگمون یک کمی بیشتر بشه. البته این رنگ نوری عکسمونه، با سچوریشن فرق داره. اوکی رو میزنیم. بعد از این کار از لایه عکس خودم یک کپی میگیرم با زدن کنترل جی. لایه ساخته شده رو بلند مودش رو میذارم روی حالت مولتی پلای. بعد از این یه ماسک براش درست میکنم و روی ماسک کلیک میکنم و میرم تو ایمیج و اپلای ایمیج. تو اینجا تیک اینورت خودم رو برداشتم، اوکی رو میزنم. همونطوری که میبینید یک کمی از روشنایی عکسم گرفته شد. اپاسیتیش رو یک کمی میارم پایین. با زدن کنترل شیفت آلت ای کل لایه هامو توی یه لایه مرج میکنم، ترکیب میکنم و بعد از این مرحله میریم سراغ کپی کردن کالر گرید یک عکس رفرنس روی عکس خودمون. میریم به فیلتر، نورال فیلترز. تو این قسمت کالر ترانسفر رو روشن میکنیم و تو قسمت تنظیماتش ما یه سری پرست میبینیم. این پرست های آماده یه چند تا عکسی در اختیارتون گذاشته که با کلیک روی اون عکس ها میتونید رنگ اون عکس ها رو کپی کنید روی عکس خودتون. ولی ما نمیخوایم از این عکس ها استفاده کنیم. میریم تو قسمت کاستوم و تو این قسمت روی این پوشه کنار سلکت ایمیج کلیک میکنیم و میریم عکس مورد نظر خودمون رو انتخاب میکنیم. این فرمت عکستون هرچی هست این قسمت انتخاب میکنید. جی پی جی برای من و اینم از عکسایی که من به عنوان رفرنس انتخاب کردم که اونا هم عکس‌های پورتره توی فضای بازه. خب من اولین عکس رو انتخاب میکنم. ببینیم همونطور که میبینید اومد و از این رنگ‌ها استفاده کرد رو عکس من، ولی زیاد دقیق این کار رو انجام نداده. ما کالر اسپیس یا فضای رنگی خودمون رو میذاریم روی RGB. الان یکم بهتر شد و در قسمت زیرش هم یک سری تنظیماتی داریم مثل سچوریشن، هیو و برایتنس. برایتنس عکسمو کمی زیاد میکنم، روشنایی های عکسمو، و سچوریشن رو یکم میارم پایین. با هیو یا چرخه رنگ خودمونم میتونیم یکم به رنگ مورد نظر خودمون نزدیک بشیم. دقت کنید که کانتراست عکس من آورده پایین و بعد از اعمال رنگ ما میتونیم بریم و اون تنظیمات رو انجام بدیم. ولی تا این حد که محیط عکس منو رنگش رو درست کرده اوکی و اوکی رو میزنم. الان به رنگ مورد نظر خودمون رسیدیم. فقط یک سری تنظیماتی میمونه مثل کانتراست و فید شدن سیاهی های عکسمون که من میام از ادجاستمنت کرفز استفاده میکنم و قسمت سیاهی های خودم رو یکم فید میکنم.
که به اون عکس رفرنس ما نزدیک بشه و قسمت روشنایی عکسمون هم زیادتر میکنم. اینم از کپی کردن تنظیم رنگ عکس رفرنس روی عکس خودمونم. اگر این آموزش رو دوست داشتید حتما کانال رو سابسکرایب کنید، این پست هم لایک کنید و اگر خواستید برای دوستای خودتونم ارسال کنید. تا آموزش دیگه، بدرود.